برای درک درست طراحی باید از احجام شروع بکنیم، اما قبل از هر چیز باید خود حجم‌ها رو بشناسیم، چون تا زمانی که ندونیم فرم‌ها از چه ساختاری ساخته شدن، درک طراحی برامون سطحی میمونه. اینجا بحث کپی یا مهارت دست نیست، مسئله فهم منطق فضا و فرمه. توی هر سوژه‌ای از فیگور گرفته تا محیط، اگه طراحی حجمی رو درست درک بکنین، طراحیامون عمق پیدا میکنن. این ویدیو دقیقاً در مورد همینه، اینکه چطور با شناخت بلوک‌ها و فرمای پایه طراحیامون واقعی‌تر، فکری‌تر و ساختاری‌تر بشه. بیاین با هم ساختار، اشتباهات رایج و موارد کاربردیش رو بررسی بکنیم و در پایان هم یک تمرین عملی با هم دیگه انجام بدیم. قبلش این مطلب رو خدمتتون عرض کنم که تصاویری که تو این ویدیو می‌بینید کاملا به صورت رندوم از اینترنت انتخاب شدن و هدف از نمایش اونها فقط بررسی آموزشی و تحلیلیه. هیچ نگاه شخصی یا نقد جهت‌دار به هیچ طراح یا اثری در این ویدیو و ویدیوهای دیگه وجود نداره. خب پرسپکتیو از همینجا شروع میشه، از نقطه دید ناظر به صفحه تصویر. هر خط دید از چشم انسان به سطح تصویر میرسه و در اون نقطه فضا فشرده تر میشه. این لحظه‌ای که حجم از واقعیت وارد تصویر میشه. به بیان ساده تر، پرسپکتیو یعنی درک رابطه بین چشم، صفحه تصویر و حجم. هر نقطه از سوژه یا جسم مسیر مشخصی به سمت دید ناظر داره و وقتی این مسیرها رو روی صفحه منتقل میکنیم، ساختار واقعی حجم در تصویر شکل میگیره. در واقع تغییر در موقعیت ناظر منطق پرسپکتیو رو تغییر میده. از دید بالا تا دید از سطح زمین، زاویه دید تعیین میکنه که فضا چقدر از بالا، روبرو یا پایین دیده میشه. به همین دلیل کنترل زاویه دید یعنی کنترل فضا. در پرسپکتیو مرکزی هم تمام خطوط به یک نقطه گریز جمع میشن. این همگرایی حس نظم و جهت در فضا رو ایجاد میکنه. هر بلوک صرفاً در امتداد محورهای دید معنا پیدا میکنه، نه در سطح دو بعدی کاغذ. حتی در یک سطح همسان هر بلوک میتونه جهت و نقطه گریز مخصوص خودش رو داشته باشه. این یعنی ما میتونیم در یک کادر واحد چند پرسپکتیو فعال داشته باشیم، مثل ترکیب چند زاویه دید در ذهنمون. درک این اصل برای طراحی پیچیده و فیگوراتیو حیاتیه و داینامیک درستی رو به وجود میاره. اینجا وقتی حجم‌ها حالت داینامیک پیدا میکنن، هر کدوم میتونن پرسپکتیو خودشون رو داشته باشن. این نکته‌ایه که خیلی ازش غافلن. فکر میکنن کل صفحه باید فقط یک یا دو نقطه گریز داشته باشه، در صورتی که توی واقعیت هر جزء میتونه زاویه دید و گریز مستقل رو حفظ کنه. همونطور که چند حجم ثابت میتونن زوایای دید متفاوتی رو نشون بدن، ما هم میتونیم از جهت‌های مختلف زاویه دیدهای متفاوتی رو داشته باشیم. ساختار یکیه ولی حجم فضا با تغییر دید کاملا عوض میشه. اهمیت درک حجم‌ها به نسبت زاویه ناظر اینه که هر تغییر دید میتونه پرسپکتیو متفاوتی رو بسازه. وقتی چشم ناظر بالا یا پایین میره، فضا شکل جدیدی پیدا میکنه و اینجاست که ما باید اول از همه خود حجم رو درست بشناسیم تا بتونیم پرسپکتیو واقعی و قابل باور کار کنیم. تو این تصویر میبینید که اشیا میتونن پرسپکتیوهای جداگانه داشته باشن، مخصوصا وقتی در اونها حرکت اتفاق میفته. یعنی پرسپکتیو یک چیز استاتیک و ثابت نیست، یک پدیده داینامیکیه که با تغییر زاویه و حرکت منطق خودش رو عوض میکنه. مثل همین صحنه چوب‌های شکسته و نامنظم، هر قطعه توی فضای خودش پرسپکتیو مخصوص خودش رو داره. وقتی فرما حالت دفرمه یا حرکت پیدا میکنن، پرسپکتیوها هم داینامیک میشن. هیچ چیز توی طراحی واقعا ثابت نیست، حتی وقتی با حجمای ساده طرفیم. دلیل اینکه توی آموزش طراحی همیشه از مکعب و مربع شروع میکنیم دقیقاً همینه، چون وقتی ساختار مکعب رو بفهمیم، درک صفحه و فرم برامون منطقی میشه. هر تغییر توی فرم، چه داینامیک باشه چه ارگانیک، در اصل بر اساس تغییر همون صفحات و بلوک ها اتفاق میفته. اینجا هم میبینیم که فرمای نرم و پیچیده هنوز هم تابع حرکت همون ساختارهای پایه‌ای هستند. اینجا کم کم میرسیم به جایی که پرسپکتیو دیگه فقط یک قاعده خشک نیست. هر حجم بسته به زاویه و موقعیت خودش منطق خاصی رو پیدا میکنه. اشتباه خیلی از همینجا شروع میشه، وقتی همه چیز رو با یک دید واحد میکشن و داینامیک حجم‌ها رو درک نمی‌کنن. اشتباه رایج خیلی اینه که حجم رو به صورت ساده و سطحی میکشن، بدون اینکه منطق پرسپکتیو و ارتباطش با فضا رو در نظر بگیرن. همین باعث میشه که حجم ظاهرا درست ولی از نظر فضایی غلط به نظر برسه. این طراحی‌ها هم ایراد بنیادی دارن. حجم‌ها و پرسپکتیوشون توی یک سیستم واحد قرار نگرفته. زاویه‌ها با خط افق هماهنگ نیستن و توی ساختار دفرمگی دارن. واسه همینه که فرم‌ها از نظر فضا ناپایدار و غیر قابل باور به نظر
در میاد و توی طراحی کمک کننده نیست. خیلی وقتا هم دیدین که آموزش پرسپکتیو فقط محدود میشه به همچین تمرین‌هایی. یه سری خیابون و ساختمون که صرفاً برای نشون دادن نقطه گریز کشیده شدن. اما واقعیت اینه که این تمرین‌ها بیشتر کروکی هستن تا تحلیل پرسپکتیو. چون ساختار فکری و درک مطلب پشتش وجود نداره، نتیجهش هم این میشه که تأثیر خاصی روی کار طراحیمون نمیذارن. برای همینم این تمرین‌ها واقعاً کمک خاصی به فهم ساختار و طراحیمون نمی‌کنن. خیلی هم خودشون رو با این نوع تمرینات مشغول میکنن، ولی واقعیت اینه که فقط دارن یک تمرین رو تکرار میکنن بدون اینکه بفهمن قراره چی ازش یاد بگیرن و در کجا کاربرد داره. این تمرین ها وقتی معنا پیدا میکنن که بتونی منطق حجم و رابطه فرم با فضا رو ازشون در بیاری و تحلیل درستی ازشون داشته باشی، وگرنه چیزی به درک ساختاری اضافه نمیکنن. بیشتر این خطاها از نبود درک فضا و فرم. وقتی طراح ارتباط حجم با فضا رو در نظر نمیگیره، کار ظاهراً درسته ولی در عمق فلت و بی‌منطقه. پرسپکتیو فقط مجموعه‌ای از خطوط و نقطه گریز نیست، یک سیستم فکریه، درکی که برای ساختار دادن به حجم‌ها و فرم‌ها بهش نیاز داره. تو این طراحی خطوط صرفاً بیرونی هستند و هیچ ساختار حجمی نداره. فرم بدن توی فضا قرار نگرفته و زاویه لگن و شانه توی یک زاویه پرسپکتیو نیست. به همین دلیل حس عمق از بین رفته. یا اینجا طراح فقط حرکت دست و خطوط رو تمرین کرده ولی چیزی از درک حجم نداره. مسیر ستون فقرات و لگن هیچ ارتباط فرمی با هم ندارن و این باعث شده فرم بدن تخت و بی جهت بشه. این طراحی هم تناسب و زاویه نشستن اشتباهه. خط دید و خط افق مشخص نیست. در نتیجه پاهای فیگور انگار روی زمین نیستن و کل فیگور روی فضا شناوره. اینجا هم در نگاه اول طراحی درست به نظر میاد ولی زاویه بالاتنه و پایینتنه در یک محور پرسپکتیوی واحد نیستن. محل نشستن فیگور با زاویه دید طراح ارتباط درستی نداره. این طراحی هم فیگور با پرسپکتیو محیط هماهنگ نیست و هیچ درکی از فضای پیرامون وجود نداره. تناسب سر و بدن توی حجم درست نیستن و فضا تخت و بی‌منطق به نظر میاد. اینجا هم هر دو فیگور در دو سیستم پرسپکتیوی جدا طراحی شدن. هیچ خط مشترکی از افق یا ارتفاع وجود نداره و فضا عملاً از بین رفته. خب این طراحی هم در ظاهر چند سطح بالاترن، اما عملا فقط کنترل خط و ارزش تیر روشنیشون بهتر شده. ساختار هنوز مبنای پرسپکتیوی نداره. فرم‌ها از درون تحلیل نشدن و حجم‌ها از طریق سایه‌ها القا شدن، نه منطق ساختاری. یعنی هنوز همون نگاه دیداری غالب شده، فقط در قالبی نرمتر و شبیه‌تر به طراحی فیگور کلاسیک. این طراحی هم نشون میده که حتی وقتی از یک کار مستر هم کپی میشه، اگه درک ساختار و منطق حجم وجود نداشته باشه، نتیجه فقط یک برداشت سطحی از ظاهر فرمه. حالا بیاین چند نمونه درست رو با همدیگه ببینیم، جایی که فرم واقعا به طراحی انسجام میده. ببینیم چطور ساختار و حجم طراحی رو از حالت دیداری به تحلیل واقعی تبدیل میکنه. اینجا میبینید که فیگور از همون ابتدا با ساختار مکعبی تحلیل شده. این تقسیم بندی‌های حجمی باعث میشه زاویه بدن، چرخش تنه و جهت نیروها دقیق در بیاد. در واقع حجم‌ها نقش اسکلت فکری طراحی رو دارن. درک این ساختار به شدت میتونه روی رندر نهایی تأثیر بذاره. توی این طراحی آکادمیک هم نقش بلوک‌ها و ساختارهای حجمی کاملا واضحه. فرم‌ها با منطق پرسپکتیو استحکامشون رو حفظ کردن و حتی با سایه‌های خیلی کم هم حجم دیده میشه. یعنی طراح از طریق ساختار درست تونسته فرم رو باورپذیر کنه، نه با تیرگی زیاد. این مجموعه طراحی هم دقیقاً نشون میده که درک حجم و ساختار چقدر توی آموزش طراحی حیاتیه. اینجا تمرکز روی ساختارهای مکعبی و حجم سازی بخش‌های بدنه تا طراح بتونه فرم رو نه فقط از بیرون بلکه از درون درک کنه. بدون شناخت پرسپکتیو و فرم هیچ آناتومی معنا پیدا نمیکنه. نقطه قوت این تمرین‌ها اینه که رابطه فرم‌ها با همدیگه در فضا تحلیل میشه. همین ارتباط درست بین حجم‌هاست که باعث میشه فیگور واقعی و باورپذیر به نظر بیاد. خیلی وقتا حتی با دیدن مدل زنده یا دونستن آناتومی هنوز درک درستی از چرخش حجم‌ها نداریم. اما وقتی منطق حجم و پرسپکتیو بدن رو بفهمین، هر پوز و هر زاویه رو میتونین تحلیل و طراحی کنین. در واقع این تمرین‌ها مسیر تبدیل نگاه سطحی به درک فضایی سه‌بعدی در طراحی هستند. با بلوک‌بندی دقیق میتونیم ژست و حرکت فیگور رو بهتر درک بکنیم، چون این کار کمک میکنه تعادل، وزن و زاویه بدن درست شکل بگیره و طراحی به اون استاندارد لازم برای یک خروجی قوی برسه. پس حالا فهمیدیم این بلوک‌ها و ترکیب احجام چقدر میتونن تاثیرگذار باشن و درک ما از مبانی پرسپکتیو باید به این فهم برسه تا طراحی رو عمیق‌تر درک کنیم.
شناخت حجم بلوک‌ها و ساختار پرسپکتیو در طراحی اشیا هم دقیقاً به اندازه طراحی فیگور اهمیت داره. اینجا با ساده‌سازی فرم‌ها طراح تونسته اشیای پیچیده رو به زبان پایه هندسی برگردونه. این یعنی نگاهش فقط به ظاهر شیء نیست، بلکه ساختار درونی و منطق فضایی اون رو میفهمه. وقتی طراحی بر پایه فرم و پرسپکتیو پیش بره، نتیجه نه تنها دقیق‌تر بلکه از نظر ساختاری هم محکم‌تره. این نوع دید باعث میشه فرم‌ها به صورت یک کل واحد دیده بشن، نه مجموعه استکه‌های جدا. در واقع این همون مفهوم کل به جز هستش، اما در سطح تحلیلی‌تر و با درک حجمی فضا. به همین خاطر طراحی‌هایی مثل این نه فقط زیبا، بلکه از نظر تفکر طراحی عمیق و آکادمیک هستن. این موضوع در طراحی حیوانات هم صادقه، چون تفکیک حجم‌ها کمک میکنه نه فقط ساختار بدن، بلکه منطق حرکتی و داینامیک فرم‌ها رو هم بهتر درک کنیم. وقتی حجم‌ها رو به شکل سه‌بعدی ببینیم، حرکت و وزن بدن طبیعی‌تر منتقل میشن. در واقع درک درست از ساختار حجمی پایه طراحی زنده و باورپذیر از حیوانات. و باز هم این مبانی در طراحی پراپ، تصویرسازی، انیمیشن، گیم و انوایرمنت هم صادقه. در تمام این حوزه‌ها درک پرسپکتیو، ساختار و ترکیب احجام پایه اصلی خلق فضا و فرم محسوب میشن. وقتی هنرمند بتونه اشیا و محیط رو با منطق سه‌بعدی بسازه، طراحیاش باورپذیر و زنده‌تر میشن. در واقع همین تفکر ساختاریه که بین طراحی تزئینی و طراحی حرفه‌ای تفاوت ایجاد میکنه. تا اینجا دیدیم چطور بلوک‌ها میتونن کمک کنن فضا و فیگور رو توی کارمون درک کنیم. وقتی همین نگاه رو به اشیا و محیط منتقل کنیم، تازه طراحی شکل واقعی خودش رو پیدا میکنه. این حجم‌ها در همه چیزهای دور و برمون مشترکن. حالا بریم سراغ بخش عملی و تحلیل چند شیء ساده تا ببینیم چطور میشه این ساختار و منطق رو توی تمرین روزمره پیاده کرد. خب اینجا من میخوام یک وسیله آبپاش رو بکشم که از حجم‌ها و بلوک‌های مختلفی تشکیل شده. برای این قسمت من میتونم از یک باکس مکعب مستطیلی استفاده کنم. سعی میکنم اون قاعده‌های مکعبی و مکعب مستطیلی رو توی کارم حفظ کنم. از خطوط کراس کانتوری استفاده میکنم، خطوطی که همدیگر رو قطع میکنن. خب از درون حجم‌ها هم سعی میکنم بازم اون قاعده‌های مکعبی رو پیدا کنم و ازشون تبعیت بکنم. خیلی کم رنگ کار میکنم چون که بعداً تقریبا مثل تمرین قبلی وقتی رندر میکنم بتونم خطوط کانتوری رو توی کار اضافه کنم. خب از دل این باکس دیگه پیدا میکنم. در این قسمت حتما از خطوط کم رنگ استفاده میکنم چون ممکنه خیلی از خطا بره. مرکزها رو حتما بهشون اشاره میکنم، همون خطوط رپینگ لاین ها. تمام این باکس هایی که میکشم در راستای باکس اصلیمه. سعی میکنم امتداد این خط ها رو با همدیگه در نظر بگیرم. هر چقدر این سمت میام شدت پرسپکتیویم بیشتر میشه. کلا هرچه استوانه و هرم و این قسمت ها رو دارم اینجا به مکعب و مکعب مستطیل تبدیل میکنم. حالا بازم وسط ها رو در نظر میگیرم. حالا تو قسمت های کف این قسمت سعی میکنم بازم ابتدا مرکز ها رو پیدا بکنم.
با چون مکعبم شکسته است سعی میکنم از یک مکعب برش خورده استفاده کنم. تا وقتی خطا رو کامل نکنید اصلا شکل دیده نمیشه. از مرکز اون مربعی که کشیدم شکل رو با یه قوسی بهش اضافه کردم. و از اینجا هم میتونم بازم وسط اینو پیدا کنم. من کلا با صفحات کار میکنم. سعی میکنم اگه تناسبی هم وجود داره حتما با اون صفحای وسط اون رو پیدا کنم. اینجا چون یه استوان است تقریبا یک قوس کرف شده از شبیه به یک حالت خمیدگی داره، من سعی میکنم از یک بازم یه باکس مکعبی استفاده کنم و اون خمیدگی و قوس رو به اون تبدیل بکنم. بازم این قسمت رو تقسیم بر دو کردم، اینجا هم تقسیم بر دو میکنم. خاطر اینکه این قسمت رو فقط میخوام که از داخل یه لبه باریک تره. اینجا اگه اون قسمت زل روبرو رو اگه پیدا نکنید قطعاً این قسمت رو اشتباه کار میکنید و اینو سعی میکنید که به اینجا بیاریم، در صورتی که این با پرسپکتیوش هماهنگ نیست. بازم اینجا یه باکس دیگه تو کف اون دوباره انجام میدم. حالا تمام تمرکزم روی اینه که این خطوط با همدیگه برن و از اینجا هم این خطوط با همدیگه به پرسپکتیو برن. درست جدا از همدیگن اما در یک راستای همدیگه قرار میگیرن. من هر چقدر به سمت پایین میام شدت پرسپکتیویم عین بیزی ها که توی ویدیو قبلی گفتیم بازم بازتر میشن، یعنی مربع ها بازتر میشن. حالا من چون این شکل دارم ذهنی میکشم شاید دقیقاً شبیه به اون مدل اصلی نباشه. خب اینجا بازم میتونم اینو امتداد بدم که فعلا فقط تا اینجا رو میخوام و این قسمت. این مکعبم انداختم توی یک حالت هرم پهن‌تر. حالا میتونم اینم به یک باکس دیگه تبدیل کنم. بازم باید این در راستای این پرسپکتیو قرار بگیره. من وسط حجم رو بازم مشخص میکنم با یک رپین لاین. حالا میتونم شکل رو تغییر بدم، عوضش بکنم و اون قالب اصلی رو تا حدودی پیدا کنم. سعی میکنم بهش یه سر به شکلام کرو بدم از این قسمت. اینجا هم شکسته کار میکنم. چون مکعب اصلی رو دارم میتونم اون رو عوض بکنم دیگه. یعنی از این زل تونستم عوضش بکنم. بازم از اینجا برش میدم که این کوچیک‌تر میشه. اینجا چون که خودش یه استوانه است بازم میتونم اینو به یه استوانه یا به یک شکل کف شده دوباره تقسیمش بکنم.
دارم همون استوانه رو میکشم. بیزی دقیقاً توی قالب مکعبی قرار میگیره. یه ضخامت بهش میدم و قسمت داخلیش هم یه ضخامت در نظر میگیرم. مثلا اون خطایی که توی خطا وجود داره اینجا برطرف کنم. این رپین لاین ها رو اگه دنبال بگیرین خیلی تو پرسپکتیو یا همون قسمت های فورشورتنینگ اینجا تاثیر میذاره. بازم به قسمت وسط اینجا اشاره میکنم. قشنگ اینجا دیگه میبینم که این قسمت از کجا شروع شده. رپین لاین ها هم بازم کمک میکنه که اون فرم بهتر دیده بشه. بعدا حتی میتونید توی کانتور لاین هاتون مشخص کنید که کجاها به شما نزدیک‌ترن و اونا رو تیره‌تر در نظر بگیرید. مثلا من اگه بخوام این کانتور لاین رو روی این مثلا پیاده کنم، میتونم از اینجا تیره بکنم. یعنی اینجا به سمت اون ور تیره بکنم. که بعدم توی طراحی خطیتون هم خیلی تاثیر میذاره. اینجا هم کرف شدگی هست دیگه. من میتونم با یک رپین لاین مشخص کنم. اینجا میتونم بازم کرف کنم. خب یه سری طراحی‌های دیگه ساده براتون انجام میدم با باکس ها و مختصرتر. اینجا سعی میکنم یه دونه گیره لباس بکشم. بازم باکسش رو در نظر میگیرم و پرسپکتیوش هم بررسی میکنم که دقیق و درست باشه. اینا نقطه گریزش بیرون از صفحه است دیگه. باکسش رو از اینجا جدا میکنم. قسمت روبروی ماست. به اصطلاح یه حالت هرمه. حالا قاعده‌های مختلفی داره این هرم ها که من سعی میکنم بعداً یک ویدیو براش بسازم. فعلا یک هرم مکعبی رو من در نظر میگیرم. خب قسمت وسطش از اینجا میتونم بازم تقسیم بندی‌های دیگه هم روش انجام بدم. لبه های داخلی رو من میکشم با یه رپین لاین میتونم قشنگ داخلش هم مشخص کنم. خب حالا باکس کلیشه که من پیدا کردم میتونم دیتیل های دیگه هم بهش اضافه کنم.
این قسمت‌های فرو رفتگی رو فقط شما با یه دونه باکس میتونید اینا پیدا کنید. خب قسمت‌های داخلیش هم بازم سعی می‌کنم بکشم، بهش یک ضخامت‌هایی میدم تا اون حجم باورپذیر بشه. خیلی ساده این کار رو انجام بدین و زیاد بهش دیتیل ندیدین فعلا. اگه حجمش مشخص بشه و باکسای بزرگش رو بتونید توی طراحی پیدا کنید، بخش زیادی از کار شما جلو رفته. این خطا رو وقتی به هم دیگه متصل میکنم و از هم دیگه خارج میشن خیلی داینامیک بهتری داره که به صورت حالت کراس کانتوری رو القا میکنه. بریم برای شکل دیگه. من اینجا سعی میکنم یک چکش رو باکس اولیش رو پیدا کنم و دقیقا همون مراحل رو توی کارم پیاده کنم. هر شکلی که میکشم رو در اصل با یه باکس بزرگ انجام میدم. حالا اون باکس میتونه مرکزی باشه یا قسمت های لبه هاش باشه، بستگی داره که شما اون کل جزش رو چطوری باید ببینید. اون قسمت لبه چکش رو من اینجا کشیدم. اینجا میتونم یک مربع اضافه کنم تا حالت استوانه تر داره. یه باکس بزرگتر. که این باکس رو وصل میکنم به این که حالت هرمی پیدا میکنه. برای این تمرین خط کشیدنتون بهتر بشه سعی کنید که مداد رو زیاد تغییر ندید. خب وسطا رو پیدا میکنم و قسمت دستش. این همشون در یک راسته هست، یعنی وقتی اینو میکشم دقیقاً با این هم‌تراز میکنم. خطای عمودم که ثابت در نظر میگیرم چون پرسپکتیو دو نقطه‌ایه. خب حالا میتونم کانتور کنم. اینو دیگه نمیبرم توی قوس ها، سعی میکنم با بلوک نشون بدم. خیلی این باکس بندیه و حجمای مکعبی روی کار شما تاثیر میذاره واقعا و ترستون رو از طراحی کاملا میشکنه. تازه اون تناسباتی هم که مد نظر دارین توی طراحیاتون رو میتونید با اندازه‌گیری باکس هم
حتی به دست بیاریم. خیلی ساده تره، نسبت ها رو بهتر میتونیم پیدا کنیم، چون نسبت مربع ثابته. مثلا شما اگه یه مستطیل میکشین، اون مستطیلتون مثلا چند تا مربع یا مکعب توشه، با همین نسبت میتونید که نسبت و اندازه و تناسب به اون شکلتون هم پیدا کنید. خب من بهش دیتیل نمیدم، اینجا میتونم کاملا قوس پردازی کنم. بیشتر اشیایی که من میکشم سعی میکنم از چیزایی که دور و بریمون هست انتخاب کنم. مثلا شیر آب، چکش، کلید، حتی ناخنگیر. اگه تمرین طراحی ذهنی هم داشته باشین خیلی بهتره، چون که ابتدا شما خیلی دنبال تناسبات هستین که تناسب شکل رو اول پیدا کنید و این باعث میشه که اون دید مکعب داشتن رو توی ذهنتون فراموش کنید. اگه بتونید ذهنی کار بکنید خیلی بهتره برای شروع. چیز ساده رو بکشین، شارژر، گوشی دستتون، یه دوربین عکاسی. خیلی تمرین خوبی هم هست برای محک دادن اینکه چقدر شکل رو به یاد دارید. مثلا این تمرین طراحی متعلقات رو یا همون متعلقات محیط رو ما بهش میگیم که طراحی پراپ، که بیشتر توی گیم و انیمیشن کاربرد داره واژش. یعنی وقتی کم رنگ کار میکنید راحت‌تر میتونید شکلتون رو پیدا کنید و بعداً کانتور کنید، اما اگه پررنگ اینجا کار بکنید کلا شکلتون رو از دست میدید. حالا شما بگین که این چی داره میکشه؟ این یک شیر ظرفشوییه، از چند باکس تشکیل شده، یک باکس، دو باکس، سه باکس که میشه پرسپکتیو چند بچی به اصطلاح. البته همه پرسپکتیواش توی یک ساختار هستن، متنوع نیستن، ولی من کلا با یه دونه باکس کلی مثلا اینو نمیکشم، از باکس بزرگ شروع میکنم و اونا رو بهش اضافه میکنم. خیلی هم اینجوری کار میکنن که صرفا با یه باکس در بیارن همه این شکل رو، که بیشتر توی طراحی صنعتی اتفاق میفته. یعنی حتی اون قسمتی که توی پشته من کشیدم ولی تو اینجا به من دیده نمیشه اصلا. این شدت پرسپکتیو ها تو این جاها خیلی کمه و زیاد به شدت ندادم. هر چقدر اون شدت ها کمتر باشه و نقطه گریزها دورتر باشن شکل واقعی تره. تو این طراحی هم سعی کردم از شدت زیاد به شدت کم طراحی رو انجام بدم. یعنی تو اینجا خیلی شدت بیشتر بود، یه ذره کمتر کردم، تو اینجا بازم کمتر شد. من فقط سعی نمی‌کنم که بلوک‌های ساده بکشم، سعی می‌کنم اون بلوک‌ها واقعا توی پرسپکتیو قرار بگیرن و اون جایی هم که به من دیده نمیشه بازم اون قسمت‌ها رو من به صورت خیلی کم رنگ توی کار انجام میدم و این برای تمرین کردنه. در اصل توی طراحی من شاید بعداً اون قسمت‌ها رو دیگه نکشم و از پوسته کار این کار انجام میدم، ولی یه مهارت برای اینکه داخل شکل‌ها رو شما بتونید ببینید.
اینجا که دقت بکنید شکل رو به یک حالت L رسوندم، اما قسمت L رو تو قسمت پایین بازم تغییر دادم. چون خیلی ساده میشد این قسمت رو اگه میآوردم و قالب مکعب ساده بهش میدادم. اینا صرفا برای اینکه رپین لاین ها حجم رو بتونه برسونه میکشم. میتونم اینا بازم بشکنم. البته خمیدگی اگه داره به صورت شکسته من انجام میدم. خب من برم سراغ یه شکل ساده دیگه، مثلا مثل یه دو شاخه برق. اینو سعی میکنم عمودی بزنم. اگه دقت بکنید یه ذره به مکعب اینجا پرسپکتیو 3 نقطه‌ای دادم، یعنی شدتش بیشتر شده. ببینید این قسمت رو سعی میکنم تو حالت عمودی یک ذره بهش پرسپکتیو 3 نقطه‌ای دادم. باکس اولیه رو مشخص بکنم دیگه تمومه. به خاطر همین خیلی رو این تمرکز میکنم. این قسمت اولی که میکشم خیلی مهمه. راستای تمام خطا رو با اون باکس اولیه چفت و بست میکنم. شاید اول بگیم که چقدر سخته، خب اینطوری من نمیتونم طراحی رو اینجوری ببینم، اما بعد از یه مدت این دیگه توی ناخودآگاهتون ثبت میشه و یک لایف استایل میشه برای کارتون. یعنی بدون اینکه شما بهش فکر بکنید اینو میبینید و توی کارتون هم دخیل میشه. فقط اون جایی که خطا میره ذهنتون بهتون میگه که اینجا اشتباهه. در واژه عامیانه‌اش بهش میگیم که ما عادت میکنیم بهش. تمام تقسیم بندی ها بر اساس مکعب. این خطوط هم پاک نمی کنیم ها. اینا توی طراحی یه نوع ارزش خطیه. و کلا توی طراحی ساختاری ما این خطا مد نظریمونه و برامون مهمه. چون مشخص میشه که نگاه شما به سوژه چجوری بوده. اینا رو کلا قیچی کردم دیگه، از باکس اصلی برش زدم. به سمت داخل میبرم، بهش قوس داخلی دادم که اون حالت فرو رفتگی رو پیدا کنه. حالا میتونم اینجا تو قسمت فرو رفتگی این کار رو انجام بدم. یک رپین لاین بهش میدم که توی خطوط خودش رو نشون بده. اینا هم کانتور کرد. مثلا اون تیرگی که توی مرحله قبل اضافه کردم حالت اتود بود که حجمامو نشون بده. حالا میتونم این قسمت رو توی پشت خط ادامه بدم، یعنی به این سمت. حتی میتونم از قسمت پایین انجام بدم. مثلا از وسطش من نصف کردم و از اینجا امتداد دادم. حتی میتونم ضخامت این چقدره، چون
میدونم شکل تو اینجا تو چه اندازه‌ای قرار میگیره به نسبت سطح بالا. حالا تمام اینا رو هم میتونم بازم حرکت بدم. مثلا یه بانک مکعب اینطوری بهش اضافه کنم. که حالت بیزی به خودش میگیره. میتونه شکل خیلی پیچیده باشه. حتی اون شکل‌های ساده‌ای که شما تو اطرافتون میبینید واقعا خیلی وقتا از یک فیگورم پیچیده تره، از یک پورتره پیچیده تره. شکل آخرم براتون یک طراحی ساعت میزنم، اونم دقیقاً با همون بلوک بندی. این تمرین خیلی زیاد براتون نمونه آوردم و سعی میکنم توی ویدیوهای دیگه هم نمونه‌های بیشتری انجام بدم. قسمت خود ساعت رو قسمت باکس خود شیشه‌ش رو میتونم یه ضخامت بهش بدم، به 2 مربع تقسیم کردم. اینا هم میتونم هم به صورت کاملا افقی امتداد بدم، هم میتونم به صورت خمیده اینطور انجام بدم که از فاصله زمین ارتفاع داشته باشه. این امتداد این شکل رو میدونم که دقیقاً کجا قرار میگیرم. بازم تکرار میکنم، شما اگه اون باکس اولیه رو به دست بیارین بقیه مراحل خیلی راحته، فقط میمونه دیتیل هایی که روی کار انجام میدین و اون قسمت اولیه‌اش از همه چی سخت‌تره چون بیس کارتونه. یه ذره خطا داشته باشه کل کارتون اشتباه پیش میره. وقتی قسمت‌های داخلی رو میکشین میتونید اون نسبت رو تخمین بزنید. با باکس بندیش هم میتونید که اینو دقیق هم اندازی در بیارین. اما من اینجا سعی کردم که یه ذره تمرین ها حالت آزادانه تری داشته باشه. الان میتونم قسمت به سمت داخل ببرم. دست به مکعبم اضافه میکنم، کم میکنم، حجم رو اتصال میدم، فرم کوچیک و بزرگ به طبق وسط ها و مرکز ها همون رپین لاین ها من اضافه میکنم و شکل دیگه بهشون میچسبونم. این مرکز ساعت میتونم بازم اینجا هم اون عقربه ها رو دونه دونه طراحی کنم. بازم میتونم این دسته رو تیکه تیکه بکنم و اون حالت دستبند بودن رو حفظ بکنه. اینجا باید شدت پرسپکتیو رو بیشتر بکنم. من این قسمت ها رو میتونم تیکه تیکه کنم و دیتیل های دیگه هم بهش بدم. خب همین تمرین رو میتونید روی اشیاءهای دور و برتون انجام بدین، حتی میتونید روی حیوانات، حتی حشرات و چیزایی که خودتون دوست دارین که اونا رو باکس بندی کنید. توی زاویه‌های مختلف حتی میتونید مثلا یک شی رو، یک شی خیلی ساده رو توی جهت‌های مختلف باکس بندی کنید. مثلا الان توی قسمته بتونید اینو رو مثلا صورت افقی به حالت عمودی یا مثلا به سمت اینور یا روبرو یا مثلا از روبرو بتونید اون رو واقعا دیزاین بکنید.
در نهایت چیزی که این تمرین نشون میدن اینه که طراحی واقعی از فهم حجم و ساختار شروع میشه، نه از ظاهر. وقتی فرم‌ها رو با منطق پرسپکتیو بشناسی، هر چیزی برات قابل درک میشه. هدف از این ویدیو فقط تمرین کشیدن نبود، تمرین دیدن بود، دیدن فضا با ساختار فرم‌ها. اگه این ویدیو برات مفید بوده و دنبال آموزش عمیق‌تر طراحی هستی، حتما کانال رو سابسکرایب بکن تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندی. ممنون که تا اینجا همراه بودید.